خب من که تا اینجا جلو اومدم فهمیدم گادفادر چیه. حالا اگه یه روزی رفتیم وسط بازی بودیم، کارت نقش گادفادر به من دادن گفتن تو گادفادری، باید چجوری بازی کنم؟ چجوری بهترین حالت بازی رو با این نقش میتونم داشته باشم؟ خب بچه ها، اگه که میخواین جواب این سوالا رو داشته باشین، ادامه ویدیو رو با ما همراه باشید. سلام دوستان، به نام خداوندی که استعلام صحیح یکمون رو داره، یکمون امید بازی هستم. اومدیم با یه ضبط ویدیوهای خفن دیگه بچه ها. خب ما قرار شده از اینجا بازی به بعد بازی چیه بابا؟ فیلم واسه یوتیوبه. از اینجا یوتیوبمون به بعد واسه هر نقش 3 تا ویدیو تحویل شما بدیم: توضیح نقش، نقاط ضعف و قوت و تبصره ماده هاش، و چیکار کنیم که با این نقش بهترین نحوه بازی رو داشته باشیم. مثلا اگه یک جای بازی تو گادفادر بازی شدی، چی کار کنی که بهترین نحوه اجرای نقشتو داشته باشی و خب در نهایت بست پلیر بازی باشی. خب خوبه دیگه، بست پلیر شدن، کی دلش نمیخواد بست پلیر بازی بشه؟ اما خارج از هر نقشی اول یه سری داستانا رو باید بهتون بگم تا بعد بریم سراغ توضیح بهترین حالت بازی با نقش گادفادر. اول از همه این داستان بچه ها، هیچ قسمی کسی نخورده، هیچ آیه قرآنی نازل نشده که این حرفایی که من دارم میگم 100% بهترین حالتشه. کاملا یه چیز نسبیه بچه ها. پس انقدر حساس نباشین. قانون کوانتومی نیستش که میلیمتر این حرفای من جابجا بشه غلطه. نه، حتی گاهی لازم 180 درجه هم بچرخونین از حرفای من. این یک. دو، بازی با اکت شب و فکت روز 2 تا بال یک کبوترن، هر دوتاش به هم مربوطن. پس اینجا که من دارم اکت شب گادفادر رو میگم، مربوط به فکت روزشم مجبورم یه سری چیزها رو بگم. اما واسه فکت روز ویدیو جداگانه ضبط شده که چطوری شما سایدتون بهترین حالت اجرا کنه تا بخواد تیمتون برنده بشه. پس اون ویدیو فکت روز ما رو که لینکش رو این بالا میذارم حتما ببینی. بریم سراغ داستان خودمون. خب گادفادر بازی چیکار کنه که بهترین نحوه اجرا داشته باشه؟ برمیگردیم به ویژگیاش بچه ها. گادفادر 2 تا ویژگی داشت: استعلام منفی برای کاراگاه، شات شب. بیایم سراغ این استعلامه. بچه ها، از این استعلام گادفادر چه بهره ای میتونه ببره؟ الان بهتون میگم. بچه ها، گادفادر بازی خب این استعلامش واسه کاراگاه شهروند خونده میشه. پس میتونه خودشو در گزند اتهام قرار بده که کاراگاه استعلام اونو بگیره و شهروندی اون به کاراگاه معرفی بشه. آقا بنده کاراگاه بازیم، ادمین تپان گادفادر بازیه، میاد منو تحریک میکنه، مشکوک بازی میکنه توی بازی که من کاراگاه ذره بینم و بذارم روی این شخص. بعد که فهمیدم دیسلایک خوردم و برای من شهروند معرفی شد، خب به امیر اعتماد میکنم، میگم آره این مشکوکه، تارگت های امیر رو بیا دنبال کنیم، برای من شهروند مشخص شده. پس با این کار گادفادر بازی میتونه هم یارهاش یه کاور ریز بده که بعد هم خود گادفادر و هم یاراش برای کاراگاه سفید بشن و از اون ور تارگت های گادفادر رو خب کاراگاه دنبال میکنه وقتی که فهمیده شهرونده. اما بریم سراغ داستان دوم، شات. گفتیم گادفادر یک اسلحه جنگی داشت که تو فاز شب شلیک میکرد. درسته بچه ها؟ خب از این اسلحه چه استفاده هایی میتونه بکنه؟ چندین حالت داریم. اول از همه بهش میگن شات سوزنی بچه ها. اصطلاح شات سوزنی چیه؟ به این معنیه که شخصی رو بیاد گادفادر شات کنه که توی روز پرت آقا گیج در و دیوار میزنه، با بیرون رفتن اون از بازی هیچ اتفاقی نمیفته، به هیچ کس مظنون و مشکوک نمیشن. چند تا برتری داره این شات سوزنی بچه ها. اول از همه این که مطمئن دکتر بازی اون شخص رو سیو نمیده، چون آدمیه که تو در و دیواره، دکتر براش مهم نیست اون شخص بمونه تو بازی یا نه. پس با شات سوزنی انجام دادن گادفادر مطمئن میشه که یک شهروند رو حذف میکنه از لیست بازیکنان.
اما حالت دوم چیه؟ حالت دوم اینه که گادفادر بیاد شهروندهای خوب بازی رو بزنه. آقا امیر گادفادر بازیه، درسته؟ میدونه امید توی بازیه و شهروند خوبیه و میتونه مافیاها رو پیدا کنه، پس میاد و به سمت امید اسلحه‌ش رو نشونه میگیره و مغز امید رو میریزه کف زمین و امید از بازی خارج میکنه. این یکی از حالتاشه. اما این داستان یه سری ریسکا داره بچه‌ها. ریسکش چیه؟ خب دکترم از اون ور هست تو بازی، دکترم دنبال اینه که شهروندای خوب توی بازی بمونن، درسته بچه‌ها؟ پس این حالت ریسک اینه که شاید سیو داده بشه و اون شات مافیا حیف و میل بشه و هیچ کس از بازی خارج نشه. پس اینو پس ذهنتون داشته باشین. اما یه حالت دیگه هم هستش. حالت دیگهش اینه که گادفادر کلا از تفنگش استفاده نکنه. کلا از تفنگش استفاده نکنه بچه‌ها. این داستان میشه کنسه دهی. اول از همه واسه این کنسه دادن شما باید به یه سطح بالایی از بازی مافیا برسید که اگه هیچ کس رو شما شات نکردید، خب دارید یک شهروندی رو که میتونستین از بازی خارج کنین خارج نکردین، پس احتمال برد تیمتون ضعیف میشه. اما گفتم این تکمیلیه هست. توی فکت روزتون باید جوری بازی کنید که بتونید تکمیل کنید این شات نزدنتون رو. حالا چجوری میتونید این تکمیل کنید این شات نزدن رو؟ خب وقتی که شما شات نمیزنین، دکتر که خبردار نمیشه شات زده نشده، فکر میکنه که درست سیو داده. اون شخصی رو که دکتر سیو داده همون شخص مورد اصابت گلوله قرار گرفته و از بازی خارج نشده. پس اینجا وقتی گادفادر بودی شلیک نکردی، میتونی دکتر بازی رو یه کنسه ریز بدی. دکتر فردا بلند میشه میگه آره دم دکتر گرم یا فلان یا هرچی نزدیک نقشش میشه، تو هم میای میگی آره دم دکتر گرم فلان شده، دکتر دمت گرم و اینجوری و اونجوری. یه جوری باید باشه بچه‌ها که سناریوی شب خدایی نکرده تعریف نکنین، چون با تعریف کردن سناریوی شبتون شو میشین. آقا تو گادفادری شلیک نکردی، بعد بیای دکتر رو کنسه بدی، اشتباهی یک جوری حرف میزنی که دکتره میفهمه آقا تو شات نکردی و داغونتر از داغون هم شات نکردی هم شو شدی. پس دقت داشته باشین. یا هم میتونید ساقی رو اینجوری کنسه بدید. خب ساقی یک ابیلیتی داره که توی ویدیوهای قبلی اگه ندیدی حتما لینکش این بالا گذاشته شده، برو ببین. ساقی معجونشو و مشروبشو اگه بده به گادفادر، گادفادر مست میشه و اون شب از خونش در نمیاد تا شلیک کنه. خب با شلیک نکردن شما میتونید ساقی رو هم کنسه بدین که ساقی فلانی رو اگه مست کرده مرسی امیر جان که منو با جلوه ویژه جا به جا کردی. من دارم ویدیو ضبط میکنم، چرا من آوردی پشت دوربین؟ هی امیر بازی گوش داشتم بچه ها براتون میگفتم. خب فرض میکنه که درست گادفادر رو پیدا کرده و مستش کرده. بذارین دوباره مرور کنم این نکته رو. امیر حالمون رو خراب کرد. امیر دوباره از این شیطونی ها نکنی یا بچه فوزور. خب اگه که ساقی پس یک فرد رو مست میکنه در شب، گادفادر اون شب شلیک نمیکنه تا بیاد فردا بگه آی ساقی درست زدی هر جا زدی. حالا توی روز قبلش باید ساقی رو تحریک کنه، بگه آقای ساقی شماره 9 مست میکنی، شماره 9 میتونه که خطرناک باشه. از راه شماره 9 هم شهرونده، ساقی هم میزنه به شماره 9 و خب تو هم شات نکردی. ساقی میگه جانم جان شماره 9 گادفادر. قشنگ ساقی تا خرخره کنسه دادی. اما یک نکته فرازمینی بهتون بگم، در حد مسی رونالدو مافیا خفن تر از این کار گادفادر یک کاری میتونه بکنه که در سطح من و این امیر هم نیست. کلکلای بین آریان قادری نژاد و فرشاد ملک پوره. اینا هم بچه‌ها یه روزی میاریم جلو تصویر تا ببینیشون، از دوستان خوب ما هستن. گاهی اوقات تو گادفادری و توی روز یک عالم فکت واسه یکی جور کردی، آقا رو پوش کردی، توی رأی گیری روز دادیش بیرون، اما میدونی که ساید سفیده و اگه فردا استعلامی داده بشه
خب تو شو میشی یه شهروند و کوبوندی بیرون، توی فاز شب یکی از یارها تو شات میکنی و خب فردا که استعلام داده بشه میگه که یک شهروند رفته بیرون، یک مافیا رفته بیرون و خب از این طریق میتونی بگی آره اونی که من پوشش کردم مافیا بوده. دیشب توی شبی که گذشته این یار تو که زدی به اسم شهروند میگی گادفادر شهروند زده رفته بیرون، پس حالا من میشم سفید گلی شهر، پشت دست من بازی میکنین، نفر بعدی رو میدم بیرون. تقریبا اینا از برترین نکاته و خب گفتم هیچ وقت نمیشه گفت کامل من میتونم بهترین نحوه رو بهتون بگم، اما اینا از نکاتیه که میتونین شما استفاده کنین. این بود گادفادر. دوستتون داریم، ویدیوهای بعدی رو با ما همراه باشید.